شده کتابی بخونی و آرزو کنی که کسی باشه باهاش در موردش صحبت کنی؟ کتاب‌ها فقط برای خوندن نیستن، بلکه برای درک بهتر زندگی و رشد فردی هستن. برای همین ما 8 ساله که جلسات کتابخوانی برگزار می‌کنیم و تا حالا بیش از 114 تا کتاب بررسی کردیم. خیلی از این جلسات با حضور کارشناس بوده و حتی بعضی از کتاب‌ها رو با حضور نویسنده‌شون برگزار کردیم. اگه شما هم کتاب خونی، خیلی خوشحال میشیم که به جمعمون اضافه بشی.